شبی تاریک و بی صدا در دل قلعه سلاسل، اتاقی سنگی و نیمه مخفی، پناه آخرین مقاومت هرمزان و برادرش بود. اما ناگهان مردی وارد شد که سالها قبل خودش در ساخت همین قلعه دست داشت. اسمش سبینا بود و اون شب قرار بود قلعه‌ای رو که ساخته بود به اعراب مسلمون تسلیم کنه. سلام رفقا، امروز میخوام از یه خیانت بزرگ تو تاریخ ایران براتون بگم. خیانتی که باعث سقوط یکی از مستحکمترین دژهای ساسانی یعنی قلعه شوشتر شد. اینجا همون جایی بود که دومینوی سقوط شهرهای ایران به راه افتاد. سال 17 هجری شوشتر با قلعه مستحکم و نفوذناپذیرش آخرین سنگر اسپهبد هرمزان بود، فرماندار خوزستان و یکی از آخرین فرماندهان وفادار به ایران شهر. اینجا آخرین امید برای متوقف کردن پیشروی مسلمانان به دل ایران بود. از اون طرف ابو موسی اشعری با فرمان مستقیم از عمر ابن خطاب خلیفه دوم راهی خوزستان شده بود با یه سپاه 40,000 نفری و فقط یه مأموریت مشخص: خوزستان باید فتح میشد به هر قیمتی. اسپهبد هرمزان پیش از این چندین بار با سپاهش در برابر سپاه پرشمار مسلمانان ایستادگی کرده بود، اما هر بار شکست خورده بود. دیگه نه از رستم فرخزاد خبری بود، نه از بهمن جادویه و نه از گلینوش، سرداران نامداری که روزی دوشادوشش با اعراب جنگیده بودند و یکی یکی در میدان نبرد کشته شده بودند. و حالا هرمزان تنها و بیاور پشت دیوارهای شوشتر پناه گرفته بود، چشم به راه معجزه‌ای که شاید هرگز از راه نرسه. شوشتر مثل دژی کهنه اما سرسخت در دل دشت خوزستان می درخشید. شهری که از 2 رودخونه مهم تغذیه می شد، رود شتید و اون یکی گرگر. اما چیزی که این شهر رو تبدیل به یک قلعه تسخیرناپذیر کرده بود نه فقط موقعیت جغرافیاییش، بلکه قلعه سلاسل بود، قلب تپنده دفاعی شوشتر. این قلعه نه تنها پایگاه نظامی و مقر فرماندهی هرمزان به حساب می اومد، بلکه شاه کلید کنترل تمام ورودی‌های شهر بود، از پل‌ها گرفته تا تأسیسات آبی. اما هرمزان در شوشتر تنها هم نبود. شهریار برادر کوچکترش شهردار شوشتر بود، مردی وفادار که تا آخرین نفس کنار برادر ایستاده بود. اون با نیروهای بومی شهر همچنان آماده بود تا شونه به شونه سپاه هرمزان از دیوارهای شوشتر دفاع کنه و نذاره پرچم ایران از بالای قلعه پایین کشیده بشه. سایه سپاه اسلام از دور دستها کم کم روی دشت‌های خوزستان کشیده میشد. اسب‌ها با سم زدن زمین رو میلرزوندن و غبار چکمه‌ها افق رو تار کرده بود. اسپهبد هرمزان ایستاده بر بلندای قلعه، چشم به افق دوخته بود. رو به شهریار کرد و گفت: وقتشه، آماده باشین. این بار باید تا آخرین نفس بجنگیم. شهریار بیدرنگ دستور داد: ذخایر آذوقه به انبارها منتقل و دژبانها در برج‌های نگهبانی مستقر بشن و نگهبانان شبانه روز چشم از اطراف بر ندارن. شوشتر آماده محاصره‌ای بزرگ میشد. مردم شوشتر وقتی خبر نزدیک شدن سپاه عرب رو شنیدند، بیدرنگ دست به کار شدند و خارهای سپهلوی آهنین رو که به دستور هرمزان ساخته بودند، همون تله‌های مرگباری که روزهای پیشین برای همین لحظه آماده کرده بودند، در دشت‌های اطراف شهر به ویژه مسیرهای اصلی حرکت دشمن
پراکنده کردند. وقتی سپاه اسلام به حوالی شوشتر رسید، با نخستین قدم‌ها خارها به دست و پای اسب‌ها، شترها و حتی پیاده نظام نشست. حرکت سپاه کند شد. مجروحان افزایش یافتند و ترس آروم آروم میون صفوف دشمن رسوخ کرد. شوشتر به خوبی آماده بود. این توقف ناخواسته فرصتی طلایی برای مدافعان شوشتر بود. در حالی که سپاه عرب درگیر خارها و درمان زخمیها بود، سربازان ایرانی به فرمان هرمزان تیرهای چوبی بلند و مقاومی رو در زمین فرو کردند. دیواری از نیزه‌ها و مانع‌های چوبی که مانند حصاری خشمگین اطراف شهر رو پوشانده بود. اما از طرف دیگه زخم‌های عمیق، خونریزی‌ها و سختی حرکت در خارزارها شعله خشم مهاجمان رو بیشتر کرد. اونا حالا نه فقط به دنبال فتح شهر، بلکه به دنبال انتقام هم بودن. و این یعنی اگه وارد شهر می شدن، قرار نبود فقط بجنگن، قرار بود بسوزونن و ویران کنن. و اینکه چه بلایی سر مردم اومد در ادامه براتون شرح میدم. داخل شهر تنها 1500 نفر سرباز زیر پرچم هرمزان و شهریار ایستاده بودند. 1500 نفری که حالا تموم امید هزاران زن و کودک و پیرمرد شوشتر بودند. اما این عدد کم نشونه ناامیدی نبود، چون این 1500 نفر با اراده آهنین و قلب‌هایی بیقرار از غیرت ایرانی آماده بودند تا مقابل لشکر بی انتها و پرشمار دشمن بایستند. شاید تعدادشون اندک بود، اما عزمشون مثل کوه بود. و اون روز تصمیم گرفته بودند که اگه قرار این دژ سقوط کنه، دشمن اول باید از روی جنازه اونا رد بشه. محاصره شوشتر ماها طول کشید، اما هر چقدر زمان می‌گذشت نه شهر تسلیم می‌شد نه مردان هرمزان خسته. هرمزان با نبوغ نظامیش از تاکتیک‌های رزمی منحصر به فرد استفاده می‌کرد. شبها گروهی از سربازان زبدش بی صدا از دژ بیرون می‌اومدند، به اردوگاه اعراب شبیخون می‌زدند، آذوقه‌ها رو می‌سوزوندند و پیش از طلوع سپیده مثل اشباح در تاریکی ناپدید می‌شدند. کم کم در میان سپاه دشمن ترس و توهم پخش شد. بسیاری باور کرده بودند که شبها موجوداتی غیر انسانی با زره‌های درخشان بهشون حمله می‌کنند و در سیاهی شب محو میشن. تلفات بالا رفته بود، روحیه‌ها سقوط کرده بود و بعضی از سربازان عرب شبونه از میدون جنگ فرار می‌کردند. ولی قبل از اینکه براتون بگم هرمزان با چه نقشه‌هایی شبونه دشمن رو زمینگیر می‌کرد و اینکه چطوری با اون همه مقاومت باز هم شوشتر سقوط کرد، اگه تا اینجا داستان براتون جالب بوده، لطفاً این ویدیو رو لایک و کانال رو سابسکرایب کنید و تو کامنت ها به هم بگید اگه جای هرمزان بودید چه تصمیمی می‌گرفتین. اما چیزی که باعث می‌شد سربازان هرمزان بتونن شبها حمله کنن و مثل سایه ناپدید بشن، یه فناوری استراتژیک باستانی بود که تو قلب شوشتر قرار داشت. ساباتا. شوشتر چون تو منطقه بسیار گرم قرار داشت، مردمش از دیرباز یاد گرفته بودن چطور با گرما بجنگن. من نتیجهش این بود: یک شبکه پیچیده از راهروهای زیرزمینی، درست مثل یه شهر پنهان زیر شهر اصلی. ساباتا فقط راه فرار از گرما نبودن. اونا به سیستم آبرسانی که از زمان داریوش بزرگ ساخته شده بود وصل می شدن. کانال هایی که آب رودخونه شتید رو به زمین های کشاورزی دورتر می رسوندن. تقریبا هر خونه زیر زمین یه اتاق خنک داشت که از همونجا می تونستن وارد سابات بشن. هوای خنک، آب روون و راه های مخفی و البته اتصال مستقیم به نهر داریون و از اونجا به رودخونه شتید که حالا یه مسیر مخفی بودن برای رزمندگان شوشتر.
هرمزانی ها شبونه از همین مسیرها وارد شتید می شدن. از آب بیرون می اومدن، به اردوگاه دشمن شبیخون می زدن و بعد مثل سایه در تاریکی محو می شدن. اوضاع داشت خوب پیش می رفت. روحیه سپاه دشمن به هم ریخته بود. شبها از ترس شبحهای زره‌پوش ایرانی خواب به چشمشون نمی اومد. اما درست در لحظه ای که پیروزی نزدیک به نظر می رسید، ورق برگشت و این بار نه با شمشیر بلکه با کینه ای قدیمی. سبینا، مردی از دل همین شهر، یکی از مهندسان دژ و آشنا با تمام دالونهای زیرزمینی شوشتر، سالها در دلش زخم و نفرت از شهریار برادر هرمزان رو پنهون کرده بود. میگفت شهریار باعث شده حقش پایمال بشه و از مدیریت شهر کنار گذاشته بشه و خانواده‌اش سالها تحقیر بشن. همین حس انتقام کاری کرد که شبونه به اردوگاه ابو موسی اشعری بره و در ازای چند کیسه درهم و قول امون نامه برای زن و دخترانش تا به کنیزی برده نشن نقشه نفوذ به قلب دژ سلاسل رو به دشمن بده. اون ورودی نهرهای زیرزمینی رو نشون داد و راه حسابات‌هایی رو که از نهر داریون به دل قلعه ختم می‌شد. وقتی ابو موسی اشعری سخنان سبینا رو شنید، بیدرنگ گروهی از سربازانش رو به فرماندهی مجزا ابن سور همراه اون فرستاد. هدفشون مشخص بود: نفوذ از راه مخفی به دل شوشتر، کشتن نگهبانان و باز کردن دروازه برای ورود سپاه اصلی به فرماندهی برا ابن مالک. و این دقیقاً کاری بود که انجام دادن. در دل تاریکی شب خیانت کامل شد. شهر شوشتر بی صدا و از درون شکسته شد. نیمه شب در قلعه سلاسل، هرمزان در اتاقی سنگی همراه برادر شهریار درباره ادامه مقاومت صحبت می‌کردند. اما صدای فریاد و شمشیر از راهرو پیچید. هر دو به سرعت سلاحشون رو برداشتن. هرمزان کمان مخصوصش رو از دیوار برداشت. شهریارم کمانی قوی و تیری با نوک سنگین از نوعی که برای شکار گراز استفاده می‌شد برداشت و آماده شلیک شد. در اتاق باز شد. در چارچوب سبینا ایستاده بود و در کنارش مجزا ابن سور و پشت سرشون برا ابن مالک. شهریار با دیدن خائنی که روزی هم شهریش بود فریاد زد: ای خائن وطن فروش! و بلافاصله تیر رو از کمانش رها کرد. تیر گراز کش سینه سبینا رو شکافت و اون رو به دیوار کوبید. همزمان هرمزان هم تیری به سمت مجزا ابن سور پرتاب کرد. تیر از سینش گذشت و به گردن برا ابن مالک در پشت سرش خورد. مجزا در همون دم جون داد. برا نیز به شدت زخمی شد. اما دشمن عقب نکشید. با دیدن این صحنه حمله شدیدتری آغاز کردند. در همون اتاق دو برادر، دو سردار ایرانی محاصره شدند. شهریار با تمام قدرت جنگید، اما در نهایت بر اثر ضربه‌ای سنگین کشته شد. هرمزان با دیدن پیکر بیجون برادرش زانوهاش خم شد و در حالی که شهریار رو در آغوش داشت اسیر دشمن شد. با طلوع صبح حقیقت روشن شد. 900 سرباز ایرانی کشته شده بودند و 600 تن زخمی و اسیر و شوشتر آخرین دژ مقاوم جنوب سقوط کرد. با کشته شدن سبینا، امان نامه‌ای که قول نجات جون همسر و دخترانش رو داده بود هیچ وقت به مقصد نرسید و این شد آغاز فاجعه‌ای تلختر. همسر و دختران سبینا در صف اول اسرای زن قرار گرفتند. در صفی که مقصدش چیزی جز کنیزی و فروش در بازارها نبود. سربازان مهاجم که نزدیک به 1 سال
در بیرون شهر اردو زده بودند. خشم و کینه‌شون رو به بدترین شکل ممکن خالی کردند و به کسی رحم نکردند. تمام مردان شهر قتل عام شدند، به جز کسانی که مسلمون شدند، و زنان به اسارت برده شدند. حتی اون 600 سرباز زخمی و وفادار به هرمزان که هنوز جون در بدن داشتند به دستور ابو موسی اشعری اعدام شدند و هرمزان با دستان بسته در حالی که هنوز رد خون برادرش روی زرهش بود به همراه دیگر اسرا به مدینه فرستاده شد تا درباره سرنوشتش خلیفه دوم تصمیم بگیره. برا ابن مالک هم 3 روز بعد درگذشت و همونجا کنار قلعه سلاسل به خاک سپرده شد و قرنها بعد در دوره صفویه آرامگاهی بر مزارش ساخته شد. خب دوستان، امروز یکی دیگه از داستانهای تلخ و عبرت انگیز از تاریخ پرفراز و نشیب ایران رو با هم مرور کردیم. روایت مقاومت، خیانت و سقوط. اگه از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً لایک کنید، کامنت بذارید و کانال ما رو سابسکرایب کنید، چون در قسمت بعد میخوایم وارد ادامه این ماجرا بشیم. ورود هرمزان به مدینه و نقش بی‌نظیر حضرت علی در برخورد با این سردار اسیر ایرانی. منتظر باشید و تا اون موقع کنجکاو بمونید و تاریخ رو زنده نگه دارید. بدرود.